شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز قرار هست با هم دیگه یه کار فوق‌العاده جذاب و جدید دیگه ای رو با هم بافت بزنیم. موتیف دستگیره گل ختمی، یه کار فوق‌العاده جدید دلبر که آموزش این کار زیبا رو امروز با هم خواهیم داشت. یه کار فوق‌العاده هست دوستان، مطمئنم که از بافتش لذت میبرید. خیلی راحت و روون میتونید این کار فوق‌العاده رو بافت بزنید. میتونید اگه دوست داشتید کار رو با نخهای مکرمه بافت بزنید، چندین رج رو بهش اضافه کنید. من توی ویدیو توضیحات رو گفتم و از اون به عنوان یک رومیزی دایره شکل و یا یک زیر بشقابی فوق‌العاده استفاده کنید. در آشپزخونه با هم ست کنید، کار فوق‌العاده داشته باشید. حتی خود گل رو میتونید برای به عنوان اکسسوری برای روی تزیینات کیف، لباس استفاده کنید. یک کار فوق‌العاده‌ای هستش دوستان. این کار پشت بافت رو من اومدم یک گرد بافی بهش دادم، فوق‌العاده تمیز. همینطور که میبینید گرد بافی خیلی تمیزی هستش، جای درس ها و بافتا مشخص نیست. آموزش این رو هم با هم داریم در پایان ویدیو. یک حاشیه ساده ای رو من بهش دادم. حاشیه مختلفی میشه بهش داد، ولی من چند مدل امتحان کردم، به نظرم که این حاشیه برای این کار زیباتر بود. من این کار رو با کانوای اکریل بافت زدم. قلاب شماره 2.5، اندازش حدود 20 سانتی متر برای من شده. کار فوق‌العاده‌ای هستش. بریم با هم دیگه این کار زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که لطفاً ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید. زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای تهیه این آموزش ها، ادیتش، برگردوندن به زبان فارسی وقت و زمان زیادی گذاشته میشه. پس لطفاً دوستان ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم با هم دیگه برای دیدن این آموزش فوق‌العاده. بافت رو شروع میکنیم با یک حلقه جادویی، یک زنجیره که این یک زنجیره جزء بافت محسوب نمیشه. میام درون حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3. ادامه میدم. درون این حلقه من 15 تا پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه 15 تا پایه کوتاه بافتیم، نخ حلقه رو میکشیم و میایم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم. به این صورت. برای شروع رج دوم همینجا میام 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همونجا کنارش یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی یک پایه بلند و پایه بعد 2 پایه بلند یک جا میبافم. یک زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. میام روی پایه بعدی 2 پایه بلند میبافم. پایه بعد یک پایه بلند. پایه بعدی هم 2 پایه بلند یک جا بافت میزنم. یک زنجیره میزنم. این الگو باید 5 مرتبه تکرار بشه. من دو مرتبه بافتم، 3 مرتبه دیگه به همین روش تکرارش میکنم. به این صورت به آخر رج که رسیدیم ببینید 1 2 3 4 5 بار تکرار کردم. یک زنجیره آخر رو میزنم. میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم و اینجا نخ رو آتش میکنم. میشه شکل بافتمون. خب برای شروع رج بعدی که میشه رج سوم با رنگ صورتی میام بافت رو ادامه میدم. همین پایه‌ای که الان اومدم روش بست زدم اینجا نخ رو وارد میکنم. نخ جدید رو میگیرم و میام اینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا کنارش یک پایه بلند دیگه میبافم. یعنی 2 پایه یک جا بافته شد. حالا پایه بعدی دوستان ما توی بافت گلبرگ ها یه بار میایم، حالا میگم کجاها، ولی یه سری مثلا گندمیش رو میگیریم میبافیم، یه سری توی فضا
بافت میزنیم، یه بار توی گندمی یه بار تو فضا، به این صورت. خب پس حتما به این دقت داشته باشیم. میام روی پایه بعدی گندمیش رو میگیرم، نخ اضافتون رو هم میتونید بیارید و به این صورت تمیزکاری کنید. یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی باز گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. در کل 6 تا باید پایه بلند ببافم. 2 تا که بافتم ببینید 1 2 3 4 فقط هم گندمی ها رو میگیریم. 5 و 6 پایه بلند به این صورت بافتم. یک زنجیره میزنم. الگو رو از ابتدای رج میام تکرار میکنم. فضای زنجیره‌ای رها میشه. روی اولین پایه بلند دسته بعدی ابتدا 2 پایه بلند یک جا میبافم و اون رو تکرار میکنم. گندمی پایه های بعد رو میگیرم، روی هر پایه یک پایه بلند و در هر دسته توی این قسمت من باید 6 تا پایه بلند بافته باشم. 1 2 3 4 5 و 6. یک زنجیره میزنم و به همین ترتیب اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم یک زنجیره میزنم و فضای زنجیره‌ای که رها میشد روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. برای شروع رج چهارم 3 زنجیره میزنم. میام پایه بعدی، ببینید که گندمیش رو نمیگیرم، میام توی فضاش یک پایه بلند میبافم. همون پایه دوباره گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. اینجا 3 تا پایه درست شد برام. پایه بعدی توی فضا یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند و پایه آخر این دسته هم یک پایه بلند بافتم. پس 1 2 3 4 5 6 7 پایه بلند در کل دارم. یک زنجیره میزنم، فضا رها میشه، میام روی دسته 6 تایی بعدی. پایه اول یک پایه بلند، در فضای پایه بعد یک پایه بلند، گندمی همون پایه یک پایه بلند میبافم. پس شد 1 2 3 بعدی 4، دقت کنید تو فضا میبافم، 5 6 و 7. یک زنجیره میزنم و به این صورت این الگو رو کامل میکنم. به این صورت به آخر رج که رسیدم یک زنجیره زدم، روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. حالا برای شروع رج پنجم میام 3 زنجیره میزنم. پایه بعدی گندمی پایه بعدی رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. فضای بعد یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، همین پایه گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، گندمی همین پایه یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، فضای بعدی هم یک پایه بلند. بشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 پایه بلند. یک زنجیره میزنم، این الگو تکرار میشه. یک بار دیگه میگیرم پایه اول دسته بعد یک پایه بلند، پایه بعدی گندمیش یک پایه بلند، فضای بعدی یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، گندمی همین پایه یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، گندمی همین پایه یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، فضای بعدی هم یک پایه بلند، یک زنجیره. به همین ترتیب 9 تا پایه بلند بافتم و این الگو رو کاملش میکنم. به آخر رج که رسیدم یک زنجیره زدم، روی زنجیره سوم شروع رج میام یک پایه
بست میزنم. برای شروع رج سوم 3 زنجیره میزنم، میام فضای بعدی، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند و فضای بعدی هم یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا پایه بلند بافتم. یک زنجیره میزنم. این الگو رو میام سمت دیگه درست مثل چیزی که بافتم تکرارش میکنم. میام روی پایه بعدی، اولین پایه از دسته بعد، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند و فضای آخر این دسته هم یک پایه بلند، یک زنجیره و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 پایه بلند دارم. به همین صورت تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم، روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج هفتم اینجا من میام یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یعنی پایه دوم این دسته گندمیش رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، گندمی پایه بعد، یک پایه بلند، در فضای بعد، بله در فضای بعد یک پایه بلند، روی گندمی همین پایه، یک پایه بلند، در فضا یک پایه متوسط، گندمی همین پایه، یک پایه کوتاه، گندمی پایه بعدی، یک پایه متوسط، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه متوسط، گندمی پایه بعد، یک پایه کوتاه، فضای بعدی، یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند، گندمی پایه بعد، یک پایه بلند، در فضا یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه متوسط و پایه آخر هم یک پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای حالا یک پایه بست میزنم. به این صورت این الگو رو تکرارش میکنم. دوستان دقت کنید ببینید چجور بافته شده، یه حالت کجی داره کار گلبرگ‌ها و بعدش که میایم و خود گلبرگ‌ها رو شکل میدیم. در ادامه بافت برای دسته بعد هم به همین صورت هست. روی اولین پایه دسته بعد میام یک پایه بست میزنم و میام روی پایه بعدی، پایه دوم گندمی رو میگیرم، یک پایه کوتاه، گندمی پایه بعد، یک پایه بلند، در فضا یک پایه بلند، گندمی همین پایه، یک پایه بلند،
در فضا یک پایه متوسط گندمی، همین پایه یک پایه کوتاه، گندمی پایه بعد یک پایه متوسط، فضای بعد یک پایه بلند، گندمی همین پایه یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، گندمی همین پایه یک پایه متوسط، گندمی پایه بعد یک کوتاه، فضای بعد یک پایه بلند، گندمی همین پایه یک پایه بلند، گندمی پایه بعد یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بلند، گندمی همون پایه یک پایه بلند. خب اینجا انگار اشتباه رفتم، میشکافم. میام روی میخوام در فضای بعد یک پایه بلند میبافم، گندمی همین پایه یک پایه بلند، گندمی پایه بعد یک پایه بلند، در فضای بعد یک پایه بلند، گندمی همین پایه یک پایه متوسط و پایه آخر یک پایه کوتاه، فضای بعد یک پایه بست، اولین پایه بعد هم یک پایه بست و به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، آخر رج در فضای زنجیره آخر یک پایه بست میزنم. روی اولین زنجیره‌ای که ابتدای رج زده بودیم که حکم یک پایه بست رو هم داشت برامون، اینجا هم میام یک پایه بست میزنم و نخ رو کاتش میکنم. به این صورت اضافه نخ رو میبرم پشت بافتم و لابلای کار میچرخونم و در واقع نخ رو پنهونش میکنم. خب به این صورت این میشه شکل خود گلی رو که بافتیم تا به اینجای کار. خب برای شروع رج بعدی که میشه حالا حدودی رج 8 بافتمون، ما میخوایم طبق این الگو بیایم دورگیری خود کار، در واقع خود گل رو انجام بدیم. خب پس میام اینجا با رنگ شماره 1 کار رو ادامه میدم. از یکی از فضاهایی که توش بست زدیم، یکی از این فضاها میام اینجا نخ رو وصل میکنم و یک زنجیره اینجا میزنم. در ادامه میام از روی اولین پای کوتاه، دیگه روی بست و اینا ما کار نداریم، روی اولین پای کوتاهی که بافتیم یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، تکرار میکنم. پایه بعد گندمیش رو میگم یک کوتاه یک زنجیره، پس شد 1 2 3 4 و 5، یک زنجیره. 5 تا پای کوتاه بافتم به فاصله یک زنجیره. حالا پایه بعد که میخوام کوتاه ببافم، کوتاه کشیده میبافم. میام انتهای این کار از پایین پایه بعد به این صورت یک کوتاه کشیده میبافم، یک زنجیره و دوباره تکرار میکنم از پایه بعد یک کوتاه یک زنجیره 5 مرتبه تکرار. 1 2 3 4 و 5. کوتاه بعدی رو به صورت کشیده میبافم، از زیر پایه کوتاه میام میگیرم، یک زنجیره میزنم و از پایه بعد ادامه میدم. میتونم بیام این پایه 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو که بافتم دیگه این قسمت میرسم زنجیره نمیزنم، میام اینجا یک پایه کوتاه کشیده میبافم، بعدش هم زنجیره نمیزنم. خب ببینید این شکل بافتمون هست.
حالا کار رو یه خورده میچرخونم، این سر گلبرگ میاد سمت ما قرار میگیره. حالا میخوام این فضاهای زنجیره‌ای هم نخ رو ردش کنم. میام این قسمت از همینجا، خیلی ولی کشیده نباشه کار جمع نشه. یک پایه بست میزنم، فضای بعدی نخ رو میارم، یک پایه بست، فضای زیرش یک پایه بست، در واقع این شد 2 3 4. حالا میام روی خود بافت رج دوم هم رنگ نخ میگیرم، 5 تا پایه بست زدم. خب به این صورت. حالا کار رو میچرخونم میارم به رو، به این قسمت سمت خودم. باز از این فضا قلاب رو وارد میکنم، نخ حلقه رو میگیرم و میبرم پشت بافت به این صورت. حالا این نخ رو یه خورده کشیده تر میگیرم چون میخواد بیاد بالای بافتمون، دوباره بیایم اینجا و بافت رو ادامه بدیم. پس چیکار میکنم؟ میام اینجا درست از کنار پایه کوتاه، یعنی جایی که ما پایه بست داشتیم، قلاب رو وارد میکنم، این نخ رو میگیرم میارم به اندازه‌ای باشه که کشیده بشه تا به اینجا بیاد، میارم روی بافت. اینجا یک نخ میگیرم، یک زنجیره. ببینید پشتش به این صورت هست. باز از روی اولین پایه کوتاه شروع میکنم، یک پایه کوتاه، یک زنجیره، 1 2 3 4 و 5. پایه بعدی رو به صورت کشیده می بافم، یک کوتاه کشیده، یک زنجیره، ادامه میدم این الگو رو از پایه بعد، یک کوتاه، یک زنجیره، 5 بار تکرار، 1 2 3 4 و 5. بعدی به صورت کشیده، یک کوتاه، یک زنجیره، ادامه میدم، 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو بافتیم، زنجیره نمیزنیم. در فضای بعدی هم یک پایه کوتاه میبافیم، زنجیره نمیزنیم، کار رو میچرخونیم به این صورت به سمت خودمون. از زیر از توی فضا دوباره نخ میگیرم، بست میزنیم. پایه بست ها رو گفتم 5 تا پایه بست تا به پایین بافت برسیم. 1 2 خیلی کشیده نباشه، 3 4، یه دونه هم در پایه های همرنگ و 5. نخی خورده کشیده تر، قلاب از پشت وارد میشه، نخ حلقه رو میگیرم به پشت کار میبرم به این صورت. بعد طبق چیزی که گفتیم این نخ رو میاریم روی بافت و دورگیری این گل زیبا رو انجام میدیم. به آخر رج هم که رسیدیم، میایم روی اولین زنجیره‌ای که زده بودیم ابتدا یک پایه بست اینجا میزنیم، یا یه پایه بست میزنیم و بافت رو ادامه میدیم، میکشیم نخ رو میاریم بیرون، طبق همون الگو زنجیره میزنیم، 1 2 3 همون 5 تایی رو که میزدیم، 4 و 5. پنجمی رو که زدیم طبق الگو نخ حلقه رو میبریم پشت بافتمون. خب میشه شکل بافتمون. خیلی کار خوشگلیه دوستان. شما میتونید برای انواع بافتا به عنوان تزیین روی کار هم از این کار استفاده کنید. در آخر این قسمت نخ حلقه رو جدا میکنیم و میتونیم بچرخونیم لابلای بافت. میخوام اینجا یه گره بزنم،
به این صورت و اون رو میچرخونیم. میتونید با سوزن انجام بدید. لابلای بافت و تمیزکاریش رو در واقع انجام میدید. ببینید این پشت بافت هست، این هم که روی بافتمون. تا به اینجای کار. خب بعد از اینکه بافت گل تموم شد، حالا ما میخوایم بیایم یه سری پرچم توی قسمت ابتدایی بافت، این پایه ها اینجاها بزنیم. خب من میام اومدم سوزن مخصوص کانوا رو نخ کردم. البته دوستان شما میتونید به همین صورت پخش بزنید یا اینکه مثلا 3 تا دونه پرچم تکی ببافید دیگه، حالا اون سلیقه‌ای. خب من میام اینجا از این قسمت پایه بافت نخ رو وارد میکنم، یه جوری کنید نختون در بره. بعد میام این بالا اینجا دیگه رندوم این رو انجام میدم، میارم روی پایه. بعد قسمت بالاترش میام سوزن رو به رو میارم، برمیگردم پایین به این شکل. باید دوباره از یه قسمت دیگهش بیام بیرون که چون از اونجا بیام بیرون دوباره نخ برمیگرده در میاد. میام این قسمت بالای بافت برمیگردم دیگه رندوم این رو انجام میدیم به این صورت برمیگردم. به این شکل اون رو ادامه میدم دیگه. هر جوری که خودتون دوست دارید میتونید اون رو انجام بدید. همونطور که گفتم دوستان میتونید مثلا 3 تا دونه باشه، یه دونه اینجوری و یه دونه اینجوری دیگه. هر جوری خودتون دوست دارید اون رو انجام بدید. حالا در ادامه کار برای پرچم وسط گل ما میایم اینجا 20 تا اینطورا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 و 20 زنجیره که زدیم. زنجیره اول رها میشه، زنجیره دوم میام روی هر کدوم از زنجیره ها یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت یک پایه کوتاه روی این زنجیره هامون میبافیم. به این صورت زنجیره هامون رو که بافتیم حالا میایم اینجا 3 زنجیره میزنیم و میام همینجا یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 زنجیره همونجا یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره همونجا یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 زنجیره. حالا میام یه پایه پایین ترش یک پایه کوتاه میبافم به این صورت. شما هر چقدر که اینو ادامه بدید این کارتون سر در واقع پرچم بزرگتر میشه. خب حالا این کاری که انجام دادیم 1 2 3 4 یک بار دیگه هم انجام میدم یک پایه کوتاه. خب حالا به این صورت قلاب رو اینجا در میارم، میام درست روبروی این کار اینجا روی این پایه من قلاب رو از اینجا وارد میکنم از پشت، این نخ حلقه رو میکشم میبرم این ور به این صورت. اینجا 1 2 3 و بعد 4. بعد میام روی پایه و میام روی پایه بعد یک پایه بست میزنم. یه همچین شکلی رو ما اینجا لازم داریم. بعد نخ اضافه رو کاتش میکنم. حالا در ادامه بافت این قسمت رو هم بهتون بگم، این کار رو اومدم از این قسمت به پشت بافت بردم و کوک زدم. میتونید از چسب هم استفاده کنید. میام با رنگ سفید در واقع از قسمت پشت بافت، ببینید این قسمت که این نخهایی که اینجا هست، میام اینجا
دوتا نخش رو به این صورت اینجا میگیرم، نخ رو وصلش میکنم و 1 2 3 4 زنجیره میزنم. این قد کارم هست، زنجیره ها جزو بافت نیستش. حالا میام روی خود گلبرگ به رو میارم، این قسمت رو پشت بافت رو در واقع میخوام داشته باشم. ببینید 1 2 3 این کوتاه دوم یا سوم اینجا، ببینید به این صورت 1 2 3 بله میگیرم و اینجا یک پایه کوتاه میبافم، 4 زنجیره میزنم. حالا میام این قسمت کوتاه کشیده‌ای که اینجا بافته بودم هم 2 نخ پشت رو میگیرم، یک پایه کوتاه، 4 زنجیره میبافم. این قسمت وسط که رسیدم 1 2 3 روی کوتاه سوم 2 نخش رو از پشت میگیرم، یک کوتاه، 4 زنجیره، کوتاه کشیده پشت بافت 2 نخش رو میگیرم، یک پایه کوتاه، 4 زنجیره. باز این قسمت روی کوتاه دوم 1 2 سوم از پشت بافت 2 نخش رو میگیرم، یک کوتاه، 4 زنجیره. این قسمت ها رها میشه، میام این کوتاه سوم از پشت بافت 2 نخ رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، 4 زنجیره. این الگو رو به این صورت تکرار میکنم. ببینید این پشت بافتمون هست، به این صورت این الگو رو ادامه میدم و کاملش میکنم. در آخر رد 4 زنجیره میزنیم، میایم روی اولین پایه کوتاه. ببینید 4 زنجیره اول بافت گفتم جزو بافت نیست، روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنیم برای شروع رج بعدی. حالا اینجا 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله، رو هم 4 تا زنجیره زدم. میام توی فضا یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره روی پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک زنجیره در فضا، یک پایه بلند، یک زنجیره. این الگو رو ادامه میدم، روی پایه یک پایه بلند، یک زنجیره در فضا، یک پایه بلند، یک زنجیره روی پایه، یک پایه بلند، یک زنجیره. به همین ترتیب این الگو رو توی همه فضاها و روی همه پایه ها تکرار میکنیم. یک پایه بلند به فاصله یک زنجیره تکرار میشه. خب به این صورت اون رو ادامه میدم. به آخر رج هم که رسیدیم روی زنجیره 1 2 3 سوم از اون 4 تا زنجیره‌ای که زدیم یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند روی پایه، یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند میبافیم و دور تا دور تکرارش میکنیم. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره میزنیم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند. توی این رج ما روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم، ولی چون که افزایش اگه ندیم کارمون جمع میشه و کاسه تور میشه، مجبور هستیم که یه جاهایی رو افزایش بدیم. خب من این پایه بلندا رو میبافم تا برسم به این قسمت که بین این دوتا دسته گلبرگ میشه. خب به این صورت به این قسمت که رسیدم میام روی این پایه بعدی 2 پایه بلند یک جا میبافم، همونطور که گفتم افزایش میدم. روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند میبافم، پایه بعدی باز افزایش میدم. یعنی این قسمت ها من میام روی 2 تا پایه افزایش میدم و از پایه بعد باز ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها
یک پایه بلند میبافم. به این صورت من اینجای بافت روی 2 تا پایه افزایش دادم. این الگو رو ادامه میدم، میارم میرسم به این قسمت هم که رسیدم، به همین ترتیب روی 2 تا پایه افزایش میدم تا کارمون جمع نشه، خوب وایسته. به این صورت کامل میکنم. خب دوستان، به این صورت موتیف گل ختمیمون به پایان رسیده. دوست داشته باشید بزرگتر باشه، میتونید چند رج دیگه، مثلا یه 2 رج رو توری بافی بدی، بعد چند رج دیگر رو ساده بافی بدی، یه کار بزرگتری داشته باشی، یه دایره بزرگتر، اون دیگه سلیقه‌ای هستش. حالا اگه دوست داشته باشید پشت بافت رو مثل من، ببینید یک دایره گرد بافی در واقع انجام دادم. کار فوق العاده تمیز هست، همینطوری که میبینید درز کار هم مشخص نیستش، میتونید ببافید. حالا برای دوستانی که یه خورده مبتدی تر هستن، من میام این گرد بافی رم یک توضیحی دربارش در واقع اینجا میدم. میتونید با هر رنگی که دوست داشتید شروع کنید. از با رنگ سفید ببافم که شاید دید بهتری داشته باشه. ابتدا ببینید دوستان، عذر میخوام که نه، این کار باید بیایم این پشت بافت رو، گرد بافی رو اینجا شروع کنیم. ما میایم یک حلقه جادویی میبافیم. اجازه بدید ویدیوشو بگیرم که راحت تر باشه. یک حلقه جادویی میزنیم و 2 زنجیره. این 2 زنجیره، این روش گرد بافی 2 زنجیره‌ای که میزنیم جزء بافت محسوب نمیشه و باعث میشه بافت تمیزتری داشته باشیم. میایم درون حلقه شروع به بافت میکنیم و 12 تا پایه بلند میبافیم. خب به غیر از این 2 زنجیره که گفتم جزء بافت نیست، 12 تا پایه بلند بافت میزنیم. به این صورت 12 تا پایه بلند که بافتیم، این 2 تا زنجیره شروع رج رو کار نداریم، روی اولین پایه بلندی که بافتیم یک پایه بست میزنیم. دوستان، من برای گرد بافی پشت کار اومدم قلابم رو تغییر دادم، قلاب شماره 3 گرفتم. 2 زنجیره میزنم و همین پایه میام یک پایه بلند، در واقع 2 پایه بلند اینجا می بافم. اون 2 زنجیره جزء بافت محسوب نمیشه. 2 پایه بلند یک جا بافتم. ادامه میدم بافت رو روی هر کدوم از پایه ها 2 پایه بلند می بافم و در پایان رج 24 پایه بلند باید داشته باشم. در آخر رج میایم روی اولین پایه بلندی که بافتیم یک پایه بست میزنیم. میتونید رنگ و نخ رو قطع کنید، با رنگ دیگه ادامه بدید، با سفید یا با همین رنگ دیگه، سلیقه‌ای هست. 2 زنجیره میزنم اینجا، میام همین پایه یک پایه بلند میبافم، روی پایه بعد افزایش میدم. 2 پایه بلند یک جا، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعدیش رو افزایش میدم. به این صورت. خب این الگو رو تکرار میکنم. در آخر رج توی پایه آخر باید 2 پایه بلند ببافیم، بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که بافتیم و این گرد بافی رو به همین صورت انجام میدیم. دوستان، الان من اینجا رو بافتم، ببینید 2 پایه بلند، یک پایه بلند، 2 پایه بلند، یک جا یک پایه بلند. رج بعدیش رو میایید اونجایی که بست زدید یک پایه بلند میبافید، اونجایی که بست زدید یک پایه بلند، پایه بعدی یک پایه بلند، بعدی افزایش، یعنی 2 پایه بلند تک بافته میشه، بعدی افزایش. رج بعدی همون جایی که بست زدید یک پایه بلند میبافید، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، یعنی 3 پایه بلند تک افزایش، 3 پایه بلند تک افزایش. رج بعدی 4 پایه بلند تک افزایش، رج بعدی 5 پایه بلند تک افزایش، 6 پایه بلند تک افزایش و 2 4 6 7. بله، رج پایانی رو من 7 تا پایه بلند تک بافتم و افزایش دادم. به این ترتیب گرد بافی رو کامل میکنیم. بعد میایم برای اتصال و حاشیه بافت. گرد بافی رو به پایان رسوندم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تو 9 رج بافتم اون رو. حالا میام برای 2 تا کار رو روی هم که گذاشتیم، قلاب رو وارد میکنیم، یک نخ میگیریم، یک زنجیره، همینجا یک پایه کوتاه میبافیم. این نخ اضافه رو میتونید بیارید بین 2 تا موتیف و
پایه ها رو با هم میگیریم، یکی از رو یکی از گندمی رو کامل میگیریم، پایه کوتاه میبافیم. این رنج رو به این صورت با پایه کوتاه ابتدا میایم دور تا دور کار رو اتصال میدیم. بعد از اینکه رنج رو به پایان رسوندیم بس زدم روی اولین پایه کوتاه، اینجا یک زنجیره میزنم، میام روی دیگه زنجیره اینجا نمیزنم، میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، یک پایه عذر میخوام، میام روی پایه بعد ابتدا یک پایه متوسط همینجا، دو پایه بلند میبافم، تکرار میکنم همون فضا یک پایه متوسط، یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه بست میزنم، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه متوسط همینجا، دو پایه بلند و یک پایه متوسط همونجا، یک پایه رها، بعدی یک پایه بست. دوستان این حاشیه‌ای است که من انتخاب کردم. البته قبل از اون اومدم یک با پیکوت انجام دادم این کار رو، ولی به نظرم بافت خیلی شکل قدیمی طور پیدا کرد، به خاطر همین این حاشیه رو انتخاب کردم. یک پایه رها، پایه بعد یک پایه متوسط، توی همین فضا دو پایه بلند همینجا، یک پایه متوسط، یک پایه رها، بعدی یک پایه متوسط. خب و به همین صورت دور تا دور کارمون این الگو رو کامل میکنیم. خب دوستان این هم از پایان آموزش موتیف دستگیری گل ختمیمون. بسیار کار جذاب و زیبا و تمیزی شد. امیدوارم که ببافید و از بافت این کار زیبا لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.